ما در جهان نیستیم، بلکه جهان در درون ماست. سلام، من مونا هستم. خیلی خوش اومدید به کانال ما. قراره که ادامه کتاب نیمه تاریک وجود دبی فورد رو با هم پیش ببریم. پژوهشگر آگاهی میگوید در صورتی که این دیدگاه درست باشد، یکایک ما این توانایی را خواهیم داشت که بیدرنگ به تک تک وجوه هستی دست یابیم. آنها را تجربه کنیم و از مرز توانایی‌های حواس بسیار فراتر رویم. همه ما نقش کل هستی را در خود داریم. همان گونه که دیباک چوکرا بیان می‌کند، ما در جهان نیستیم، بلکه جهان در درون ماست. هر یک از ما همه ویژگی‌های انسانی را داریم. چیزی وجود ندارد که ما ببینیم و یا درک کنیم و خود آن نباشیم. هدف نهایی سفر ما همین است که به این یک پارچگی بازگردیم. بدبینی و خوشبینی، الهی و اهریمنی بودن، بیباکی و ترس، همگی ویژگی‌های خفته در درون ما هستند. اگر این ویژگی‌ها را شناسایی نکنیم و با روانمان در نیامیزیم، خود آنها دست به کار می‌شوند. بسیاری از ما از هر دو بخش تاریک و روشن وجودمان هراس داریم. بسیاری از ما می‌ترسیم به درون خود بنگریم و این ترس ما را وادار کرده است چنان دیوارهای قطوری بنا کنیم که دیگر به یاد نمی‌آوریم در اصل چه کسی هستیم. کتاب نیمه تاریک وجود به ما می‌آموزد تا این دیوارها را خراب کنیم و موانعی را که ایجاد کرده ایم فرو ریزیم تا شاید برای نخستین بار با آنکه هستیم و آنچه می‌کنیم نگاهی بیاندازیم. مطالب این کتاب شما را راهنمایی می‌کند تا دروازه‌های دل خود را بگشایید و نسبت به هم نوعانتان سرشار از حس شگفتی و مهر و همدلی شوید. در این صفحات راهی را به شما نشان می‌دهم تا زیبایی اصیل وجودتان را کشف کنید. یونگ نخستین بار واژه سایه را برای اشاره به آن بخش‌هایی از شخصیت به کار برد که به دلیل ترس، جهل، خجالت یا نبود عشق طرد شده‌اند. درک اصلی او از سایه ساده بود. سایه آن کسی است که شما نمی‌خواهید باشید. او معتقد بود که یک پارچه شدن با سایه تأثیری والا و بنیادی دارد که ما را در بازشناسایی منشأ عمیق‌تر زندگی معنوی خود توانا می‌کند. یونگ می‌گوید برای این یک پارچگی ما مجبور هستیم با بدیها دست و پنجه نرم کنیم. با سایه روبرو شویم و با اهریمن در هم آمیزیم. هیچ راه دیگری وجود ندارد. برای بیرون آوردن روشنایی باید به درون تاریکی رفت. هرگاه احساس یا میلی را سرکوب می‌کنیم، قطب مخالف آن را نیز سرکوب می‌نماییم. با نفی زشتی‌های خود از زیبایی‌هایمان می‌کاهیم. با نفی ترس خود از شجاعتمان کم می‌کنیم و با نفی حرص و آز خود بخشندگیمان را کاهش می‌دهیم. درک عظمت کامل ما در تصورمان نمی‌گنجد. اگر همچون من باور داشته باشید که ما نقش همه بشریت را در خود داریم، می توانید توامان بالاترین انسان مورد ستایشتان و پسترین فرد مورد تصورتان باشید. مطالب این کتاب درباره آشتی کردن با همه جنبه‌های شخصیتی است. هرچند که گاه این جنبه‌ها متضاد به نظر می‌رسند. دوستم اسپینوزا که سمینارهای لندمارک ادویکیشن را اداره می‌کند در این باره می‌گوید هر آنچه که نمی‌توانید باشید مانع از بودن شما می‌شود. باید بیاموزید که به تمامی وجود خود اجازه بودن دهید. برای آزاد و مستقل بودن باید بتوانید باشید و دستیابی به این مهم مستلزم آن است که از داوری خود دست بکشید. ما باید خود را برای انسان بودن و کاستی داشتن ببخشیم. زیرا هنگامی که خود را مورد قضاوت قرار می‌دهیم، خود به خود نسبت به دیگران نیز پیش داوری روا می‌داریم و آنچه به دیگران می‌کنیم به خود نیز می‌کنیم. جهان آینه‌ای برای بازتاب درون ماست. هنگامی که بتوانیم خود را بپذیریم و ببخشیم، خود به خود می‌توانیم دیگران را نیز بپذیریم و ببخشیم. آموختن این درس برای من کار چندان ساده‌ای نبود. 13 سال پیش روزی خود را بر سنگ فرش مرمرین و سرد حمام یافتم. بدنم درد می‌کرد و نفسم بدبو بود. شبی دیگر آکنده از خوشگذرانی و مصرف مواد مخدر و در پی آن داشتن حالت تهوع را سپری کرده بودم. برخاستم و خود را در یک آینه نگاه کردم. می‌دانستم که دیگر نمی‌توانم به این وضع ادامه دهم.
با وجودی که 28 سال از عمرم می‌گذشت، هنوز انتظار داشتم کسی از راه برسد و حال مرا خوب کند. اما آن روز صبح متوجه شدم که قرار نیست کسی بیاید. نه مادرم، نه پدرم و نه حتی شاهزاده رویاهایم سوار بر اسبی سفید. در اعتیاد تا جایی پیش رفته بودم که باید تصمیم می‌گرفتم بین مرگ و زندگی یکی را انتخاب کنم. هیچ کس دیگری نمی‌توانست به جای من این تصمیم را بگیرد و هیچ کس دیگری نمی‌توانست درد و رنجم را از بین ببرد. هیچ کس به جز خودم نمی‌توانست مرا یاری دهد. از زنی که روبروی خود در آینه دیدم وحشت کردم. هیچ نمی‌دانستم او کیست. به گمانم نخستین بار بود که او را می‌دیدم. خسته و ترسان دست به تلفن بردم و تقاضای کمک کردم. از آن پس زندگیم به شدت دگرگون شد. آن روز صبح تصمیم گرفتم که خوب شوم. هر چقدر طول می‌کشید مهم نبود. پس از برنامه 28 روزه درمان سفره مخاطره آمیز را آغاز کردم تا به طور کامل درون و بیرونم را التیام بخشم. برنامه بزرگی بود، اما می‌دانستم که چاره دیگری ندارم. پس از گذشت 5 سال و صرف $50,000 هزینه، شخص دیگری شدم. اعتیادهای گوناگونم را درمان کردم. دوستانم را تغییر دادم و ارزش‌هایم را دگرگون نمودم. اما هنوز هنگامی که در مراقبه آرام می‌گرفتم می‌دیدم که بخش‌هایی از شخصیتم را دوست ندارم. ویژگی‌هایی در خود می‌دیدم که دوست داشتم از شرشان راحت شوم. مشکلم این بود که هنوز از خودم بدم می‌آمد. باور کردنی نیست که کسی 11 سال در جلسات رواندرمانی گروهی، درمان وابستگی و 12 گام برای بهبود شرکت کند. به متخصصین هیپنوتیزم و طب سوزنی مراجعه نماید. تولد دوباره را تجربه کند. از کوه پایین بپرد، در جلسات تحول شرکت نماید، به خلوتگاه‌های بودایی‌ها و صوفیان برود، صدها کتاب بخواند، به نوارهای تجسم و مراقبه گوش دهد و هنوز از خودش بیزار باشد. می‌دانستم با وجودی که این همه وقت و پول صرف کردم، اما هنوز کار خود را به پایان نرساندم، تا آنکه ناگهان جرقه‌ای در من درخشید. در یکی از جلسات فشرده رهبری که خانمی به نام جن اسمیت برگزار می‌کرد شرکت کردم. میان جلسه در برابر حاضرین صحبت می‌کردم که ناگهان جن به من نگاهی انداخت و گفت تو خیلی هفت خطی. تکان خوردم. او از کجا فهمیده بود؟ من خودم می‌دانستم هفت خطم، اما شدیداً می‌خواستم از این حالت خلاص شوم. بارها تلاش کرده بودم با دلنشین و بخشنده بودن این ویژگی زشت را جبران کنم. جن بدون هیچ گونه پیش‌داوری از من پرسید چرا از این جنبه خودت بدت میاد؟ احساس حقارت و حماقت به من دست داد. گفتم که از این جنبه خودم خجالت میکشم، زیرا با زرنگی‌هایم فقط موجب درد و رنج خود و دیگران شده‌ام. جن گفت آنچه که مالک نشوی مالک تو میشود. آن زمان درک کردم که چگونگی زرنگی مالک من شده بود. همواره نگران این حالت بودم و نمیخواستم آن را داشته باشم. جن پرسید زرنگی چه فایده‌ای برایت دارد؟ من که هیچ فایده‌ای در آن نمیدیدم. او گفت اگر به هنگام ساخت خانه متوجه شوی که پیمانکار بیش از اندازه هزینه کرده است و به علاوه 3 هفته در کارش تأخیر دارد، آیا کمی زرنگی میتواند مفید باشد؟ پاسخ دادم البته، بله. وی افزود آیا اگر لازم شود کالایی را مرجوع کنی زرنگی به کارت نمی آید؟ گفتم البته. جن مرا متوجه این نکته کرد که گاهی اوقات برای پیشبرد کارهای روزمره در این دنیا کمی زرنگی نه تنها مفید است بلکه ویژگی مهمی است. ناگهان این بخش از من که به شدت می‌خواستم سرکوب، نفی و پنهان کنم آزاد شد. احساس جدیدی وجودم را فرا گرفت. مانند آن بود که 50 کیلو بار از روی شانه‌هایم برداشته شد. جن به من نشان داد که این بخش از شخصیتم موهبتی است و نباید از آن شرمنده باشم. اگر به این جنبه‌ام اجازه وجود می‌دادم، دیگر ناخواسته خود را نشان نمی‌داد. از این پس می‌توانستم از آن بهره مند شوم، نه آنکه مورد بهره برداری آن قرار بگیرم. از آن روز زندگیم دگرگون شد. اینک قطعه دیگری از معمای بهبود در جای خود قرار گرفته بود. بارها این گفته را شنیده بودم که در برابر هر چه مقاومت کنی تداوم می‌یابد، اما هیچگاه به درستی معنای آن را نفهمیده بودم. با مقاومت نمودن در برابر زرنگی در واقع آن را در وجودم حبس کرده بودم، اما به محض آنکه آن را پذیرفتم و به ارزشش پی بردم و دیواری را که کشیده بودم فرو ریختم، این مشکل حل شد. از آن پس زرنگی بخش طبیعی و مفید از شخصیت من شد. اکنون دیگر نیاز ندارم زرنگ باشم، اما در صورت لزوم که البته در زندگی در این دنیا گهگاه پیش می آید
می توانم از این ویژگی بهره مند شوم و خود را حفظ کنم. این روش برای من معجزه کرد. به همین دلیل فهرستی از تمامی جنبه‌های شخصیتم که دوست نداشتم تهیه و تلاش کردم تا موهبت هر کدام را کشف کنم. به محض آنکه به نکات مثبت و منفی هر ویژگی پی می‌بردم، مقاومتم در برابر آن فرو می‌ریخت و می‌توانستم آن را با آسودگی بپذیرم. برایم روشن شد که راه حل چنین مشکلی آن نیست که ویژگی‌هایی را که دوست نداریم طرد کنیم، بلکه باید نکات مثبت این ویژگی‌ها را کشف کرد و آنها را به زندگیمان وارد کنیم. این کتاب شما را در سفری که پیش رو دارید راهنمایی می‌کند. در اینجا نکات عمده دوره‌ای را که سال‌هاست به منظور آشکار کردن، پذیرفتن و در آغوش گرفتن سایه وجود ارائه می‌دهم مطرح می‌کنم. در ابتدا سایه را به دقت شرح می‌دهم و طبیعت و تأثیر آن را بررسی می‌کنم و سپس به فرافکنی که پدیده اصلی و عمده سایه است می‌پردازم. ما با فرافکنی خصوصیت مهمی را در خود نفی کرده به دیگران نسبت می‌دهیم. اما اگر نمونه کلنگرانه هستی را به عنوان الگوی جلیلی برای درک زندگی درونی و بیرونی در نظر بگیریم، می توانیم وارد عمل شده با به کار بستن دانسته‌هایمان جنبه‌های پنهان سایه خود را آشکار کنیم. آنگاه به تدریج مالک جنبه‌هایی که در سایه پنهان شده اند می‌شویم و مسئولیت آنها را می‌پذیریم. با روش‌های دقیقی که می‌آموزید می‌توانید سایه خود را در آغوش گرفته به ارزش‌های آن پی ببرید و آن جنبه‌هایی را که به دیگران نسبت داده اید به عنوان بخشی از وجودتان در اختیار بگیرید. سرانجام به راه‌های عشق ورزیدن و توجه به خود پی می‌برید و شیوه‌های سودمندی را برای تحقق رویاها و ایجاد یک زندگی با ارزش می‌یابید. بسیاری از ما زمانی طولانی در پی نور گشته‌ایم، اما هر بار با تاریکی بیشتری روبرو شده‌ایم. یونگ می‌گوید شخص با تجسم اشکال نورانی به روشنایی دست نمی‌یابد، بلکه با آگاه شدن به تاریکی به روشنایی می‌رسد. کتاب نیمه تاریک وجود شما را در راه آشکار کردن، پذیرفتن و در آغوش گرفتن سایه وجودتان راهنمایی می‌کند و به شما دانش و ابزاری می‌دهد تا آنچه را که در درونتان پنهان شده است نمایان کنید. این کتاب شما را راهنمایی می‌کند تا توان، خلاقیت، استعداد و رؤیاهای خود را دوباره در اختیار بگیرید و شما را یاری می‌دهد تا خود و دیگران را بپذیرید و در نتیجه رابطه شما را با جهان برای همیشه دگرگون می‌سازد.